السلام علیکم بینندگان ارجمند. برنامه نوبتی اطلاعاتی و تحلیلی نبض زندگی منظور شماست. در استودیو با شما الهام جهان شموف و من با اهل همکارانم از ستانس‌های تلویزیونی مستقل تاجیکستان دومین نیم ساعت بابت موضوع نوبتی برنامه بحث و بررسی خواهیم کرد. موضوع نوبتی برنامه اطلاعاتی و تحلیلی نبض زندگی به مسئله خراجات جهاز مکتب و همچنین مناسبت والدان به آن بخشیده شده است. اینک امروز در برنامه تماشا کنید. соли хониши нав наздик аст. омодагӣ ба он дар кадом поя қарор дорад? барои тайёр кардани як фарзанд ба мактаб чанд сомони маблағ лозим аст? хароҷоти ҷиҳози мактаб ва муносибати волидон ба он. ин мавзӯъро наимахон ҳасановна масобирова, директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 шаҳри хуҷанд коршиносӣ мекунад. мо дар барномаи оғози моҳи июл агар дар мавриди таътили тобистонии кӯдакон ва истироҳати онҳо суҳбат карда бошем, معلوم است که ماه اوگوست این فرصت آمادگی به مکتب است و در این فرصت والدان تردد میگیرند که فرزندان خود را به مکتب آماده نمایند و معلوم است که ماه اوگوست این فرصت تردد والدان برای آماده کردن فرزندان به مکتب می باشد. عائله های سنتی ما اصلا 2 یا 3 فرزند مکتب خوان دارند. برای آنها وقت یافته لباس مکتبی میخرند و این سن و سال کودکان سن و سال زود انکشاف می باشد. اگر زمان مکتب خوانی ما می بود یک لباسی برادر یا خواهری کلانی را فرزندان خردی عائله شستشو کرده آراسته و دستمال کرده می پوشیدند زیرا صفت متاع خوب و بلند بود. امروز نیز چنین متاع ها هستند اما اگر از آن ما لباس مکتبی تهیه کنیم شاید نرخش خیلی گران شوند. این البته مشاهده های سریراهی من است. مکتب به کمک والدان امروز شتافته است و متاع را انتخاب می کند، کارگاه های دوزندگی را انتخاب می سازد و به آنها فرمایش می دهد که برای خوانندگانش لباس مکتبی دوزند. والدان آن را با نرخ های دسترس وابسته به اندازه اش برای فرزندانشان رفته از آن سیخ های دوزندگی خریداری می کنند. نرخش موافق است اما نه همه وقت نه همه آنها از دخت و صفت آن متاع قناعتمند هستند. نوار نخستین برنامه از جانب همکاران ما از تلویزیون سیمای مستقل یکم تهیه شده است. در خط علاقه مفتون شکر و هست، مفتون سلام. اینان سخن به شما مرحمت. السلام علیکم استاد. ما در یک از سیخ‌های دوزندگی علیمخانی خوجندی شهر خوجند قرار داریم و موضوع ما آید به لباس یگانه مکتبی می باشد که آن را به رشته تحلیل میکشیم. موافق معلومات هایی که حالا از ریاست معارف ولایت سوخت به ما اطلاع دادن، علاقه 80% خوانندگان مکتب های ولایت با لباس یگانه خوش صفت تامین هستند ولی هنوزم در سیخ های دوزندگی کار اوج گرفته ایستاده است. موافق معلومات فوری ریاست معارف ولایت سوخت تامینات با سر و لباس یگانه مکتبی به سنه 14 اوگوست 86% را تشکیل نموده است که این برابر به 735915 نفر را تشکیل می‌دهد. یعنی بیشتری خوانندگان علاقه از سر و لباس یگانه مکتبی خریداری کردند. رفت خریداری سر و لباس یگانه مکتبی همروزه از جانب مأموریت مکتب زیر نظارت قطعی گرفته می شود تا حتی چک یا خود کویتانسی لباس خریده شده را والدان پیشنهاد میکنند. این حالت تا اندازه نگران کننده است. نظامی جاری کردن سر و لباس مکتبی این یک نظامی خیلی موافق به طلبات زمان است. این بسیار چیز خوب است. اگر ما فرض کردیم همون زمانهایی که خود ما تحصیل میکردیم، اگر پیش از همین دوره‌ای که همین نظام جاری شده بود ما اگر تصور کنیم خراجات والدان 2-3 برابر زیادتر بود از آنی که امروز میکنیم. نظام یگانه را والدین خوانندگان به خاطر برابری هر خواننده در صنف جمعیت قابل قبول دانستند، اما انتخاب و گرفتن چک جلب آموزگار به کارهای مبلغ جمع کنی قابل قبول نیست، زیرا موقع آموزگار را در نزد والدین پس میکند اگرچه در جامعه بزرگانی زندگی میکنیم. مشاهده کاران میگویند از جاری شدن لباس یگانه مکتبی گروه منفعت دار هستند. ما این اگر کمتر چی هم شود بیزنسی سوهی معارف که امروز نه تنها در سوهی فرض کردیم سر و لباس مکتبی روزنامه
خواننده حتی عادی‌ترین چیزی که روزنامه خواننده نمیتواند از بازار رود خودش انتخاب کند یک روزنامه خرد یک روزنامه میفروشند که وای در بازار وای روزنامه اگر شما بر عوض 3 سوم گرفته توانید از مکتب مجبور میشید که 5 سوم بخرید 5 سوم بخرید. این مثال ها بسیار است یعنی که همین سوالی که شما اینجا میام بگذاشتید از اون منشأ میگیرد که یک سیستمی که حاضر ما سیستمی ساحه معارفی ما تاجیکستان به یک سیستمی اصلاحات رفته ایستاده است. همین سیستمی اصلاحات ما در این برابر سیستمی بیزنس هم در همین ردیف جریان دارد. پارالل سیستمی بیزنس رفته ایستاده است. مکرم توشمت و فرزند خود را به کارگاه جمعیتی دارای مسئولیتش محدود نرگس آورده سر و لباس مکتبی را انتخاب نمود تا برای رفتن به مؤسسه تعلیم آمادگی بینند. این زنی جوان میگوید جاری نمودن این سیستم خوب است ولی انتخاب آنها را محدود در کرده است. بر عوض 270 سومانی به دخترش تنها سر و لباس مکتبی خریداری کرد. وقتی فرزندم میره خیلی اختیار همین میگیریم ده مکتب 15 میخونه صنف 5 به نگفتم با انتخابا نقص دختر شوره نقص مقبول. با جاری نمودن لباس یگانه مکتبی بیشتری زنان و دختران ولایت با جای کوریدویمی تامین گردیدند، یعنی آنها در سیخ‌های دوزندگی و فعالیت شروع نمودند. حالا از روی معلومات‌های آماری بیش از 60 عدد سیخ‌های دوزندگی به دوختن سر و لباس مکتبی مشغول است. لباس خوانندگان در حدود ولایت آماده می‌شود. رئیس ولایت سوق رجب احمدزاده ضمن نشست مطبوعاتی تاکید نموده بود که به سطح و صفت متاع و دوخت آن اهمیت جدی باید داد تا والدان هنگام انتخاب با مشکل دچار نشوند. برای در سال تحصیل 2022-2023 با سر لباس مکتبی تامین نمودن مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌های ولایت سوق دوختن لباس مکتبی تقریباً یافت. دوام 6 ماه سال جاری 392,536 دانه لباس مکتبی دوخته شده. صورت افزایش نسبت به همین دوره سال قبلی 138 را از در 1% تامین گردیده است. تصدیق گفته‌های رئیس ولایت سوق رجب احمدزاده این است که حالا در سیخ دوزندگی علیمخانی خوجندی بیش از 25 نفر زنان و بانوان با جای کوریدویمی تامین میباشند و سر و لباس مکتبی را برای 9 مکتب آماده مینمایند که شماره فرمایشات آن بیش از 17,000 عدد را تشکیل میدهد. تا امروز لباس‌های یگانه مکتبی را ما تا 90% استحصال کردیم، از آنها 80%ش خریداری کرده شد. حاضر به همین والدین ها قناعتمند از دوختن این لباس های مکتبی یگانه باز از مغازه ها ارزانتر من آمده خریداری کرده رفته ایستادن. در ولایت سوق ارزش لباس یگانه مکتبی شروع از 160 تا 280 سومانی را تشکیل می کند و این مبلغ یک لباس واری یعنی شیم، کاستوم و ژاکت برای پسرکان خریداری می نمایند. برای دخترکان باشد یوبکا، کاستوم و ژاکت توصیه شده است که وابسته به سن و سال ارزش لباسات تغییر می یابد. اگر از یک عائله احتیاجمند 3 کودک به مکتب رود، مسئولین سیخ‌های دوزندگی یک مجموعه یا یک کامپلکت را رایگان می دهند. با این عملشان آن عائله را دستگیری می نمایند. سال گذشته زیاد از 300 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی و ما رایگان لباس از جانب سیخ‌های دوزندگی تقدیم کرده شد و امسال علاقه من ماه اوگوست قریب 200 نفر رو ما با لباس‌های یگانه تفسیری البته با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی با دستگیری ریاستی معارف ولایت و راهبران سیخ‌های دوزندگی ما علاقه تقدیم کرده استادیم و حالا نیز در عرفه انمین باز 5-6 مراجعت کننده آمدن. من همین هفته باز آنها را ما پورا با لباس‌های یگانه تفسیری تامین میکنیم. معلم نباید با مبلغ سر و کار گیرد. جایی که مبلغ است، جایی که مناسبت در مورد مبلغ می رود، اونجا تشویش است، اونجا بحث است. معلم رو نباید با این چیزها آبروی نفوذ و عزت و احترامش کاسته کنیم. نوابسته از وجود داشتن اندیشه های گوناگون امسال میباید از روی درخواست و پیشنهاد مسئولین وزارت صنعت و تکنولوژی نو جمهوری تاجیکستان 913,288 عدد لباس یگانه مکتبی استحصال کرده شود. تا امروز باشد تامین لباس یگانه مکتبی به 80.6% برابر شده است.
мафтунашкур ва Наимҷон Оюбов махсус барои набзи зиндагӣ. бинандагони арзма, шумо барномаи иттилоотии таҳлилии набзи зиндагиро тамошо карда истодед ва мавзӯи суҳбати мо дар мавриди харидории ҷиҳози мактабӣ барои хонандагон аст. аз рӯи маълумоти охирини риёсати маърифи вилояти суғ соли хониши 2021-2022 944 муассисаи таҳсилоти умумӣ дар вилоят фаъол буданд ки дар он 579504 нафар хонанда таҳсил намуданд. нисбат ба соли хониши гузаштаи 2021 6 муассисаи таълимӣ бо шумории 14273 нафар хонанда дар соли сипаришудаи хониш зиёд буданд. дар соли хониши нави 2022-23 шумории хонандагон дар вилоят боз ҳам зиёд мешавад ва шумории мактабҳои таҳсилоти умумӣ низ афзуда истодааст. ҳамаи ин рақамҳо нишон медиҳад ки наздик 600 000 хонандаи мактаб дар вилоят имсол низ дар коргоҳҳои дӯзандагӣ либоси ягонаи мактаб фармоиш медиҳанд ва ҳамчунин волидон онҳо барои фарзандонашон он либосҳоро харидорӣ мекунанд. ин барои коргоҳҳои дӯзандагии ватанӣ ҷойи кор, маош ва беҳтар кардани шароити зиндагиашон мешавад. дар шаҳри Панҷакен волидони хонандагони мактаб аксар қаноатманд ҳастанд ки воқеан он либосҳое ки имрӯз он коргоҳҳои дӯзандагӣ либосҳои мактабиро барои фарзандонашон медӯзад сифати хуб доранд. ин масъаларо ҳамкори мо Мартаба Раҳмонова аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакен баррасӣ кардааст. Мартаба салом, марҳамат, сухан ба шумо. дуруд ба шумо. мавзӯе ки имрӯз мо пайгирӣ намудаем истеҳсоли сару либоси мактабӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент аст. имрӯз мо меравем ба коргоҳҳои дӯзандагии шаҳри Панҷакент ва аз сифат ва нархи маҳсулотҳои истеҳсолшуда дидан менамоем. пас моро пайгирӣ намоед. одатан баъди ба итмом расидани таҳсил ва наздик шудани соли хониши нав, тараддуди волидайн ҷиҳати харидорӣ ва таъмини фарзандон бо либоси ягонаи мактабӣ зиёд мешавад. имрӯзҳо дар шаҳри Панҷакент ин гуна ташвишу тараддуди сокинон ҷиҳати харидории либосҳои ягонаи мактабӣ ба фарзандони хеш ба мушоҳида мерасад ва мо аз чандин нафар сокинони шаҳру деҳот бо ин суолҳо барои таъмини либоси мактабӣ ба як нафар хонанда чанд сомонӣ сарф мешавад. либосҳоро аз бозор ё коргоҳҳои дӯзандагӣ харидорӣ менамоед ба сифати духти либоси коргоҳҳои маҳаллӣ. шумо қаноатманд ҳастед? муроҷиат намудем. имрӯз ман дар ин мағозаи арзон омадам бо небераҳоя. нағз худо ба шукр, нағз нарху навош, нағз сифатош, нағз худо ба 100 000 бор шукр. ман духтарчаем ба формаи мактабӣ харидем. сифаташ зӯр, маъқул манбаъ. ман нархашам با درجهش نه من راضی هستم. بازار به مثال 400 500 باشه دیگه اینجا به 160 سومون 500 سومون با من میتونم همه فرمای بچه من همجا دسترس کرده گیرم. дар шаҳри Панҷакент 136 муассисаҳои таълимӣ, 2 коллеҷи омӯзгорию тиббӣ, литсеи касбии техникӣ ва донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент фаъолият доранд, ки танҳо хонандагони муассисаҳои миёна 67677 нафарро ташкил медиҳанд. барои таъминоти ин шумораи калони хонандагону донишҷӯён дар шаҳри Панҷакент 2 коргоҳи дӯзандагии хусусӣ, маърифатпарвар ва маҳсул фаъолият доранд. то имрӯз мо ба хонандагон 17000 маҷмӯъ бо номгӯи шим, костюм, нимча, сарафан таъмин карда истодаем. инчунин дар деҳото мо ярмаркаи либосҳои мактабӣ ташкил кардем ки то имрӯз зиёда аз 14-15 ҷамоат ба бурда онро фурӯхтем. барои таъмин кардем хонандагонро. мо тайёр ҳастем ки ройгон барои ятимони кул фақат таъмин намоем. ба гуфтаи масъулони коргоҳҳои дӯзандагӣ, матоъ барои омода кардани либос аз шаҳри Душанбе ва Хуҷанд ва қисмеро аз хориҷи кишвар ворид карда либос омода менамоянд ки нархи либоси мактабӣ дар корхона барои як нафар аз 150 сомони боло арзиш дорад. мо барои хонандагони шаҳри Панҷакент либоси мактабӣ медозем. ба ҷуз ин волиси шаҳри Душанбе шартнома дорем. аз Нурмаҳмадов Алишер, мудири шӯъбаи ба миёнгузории техникӣ ва стандартии маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷик Стандарт дар шаҳри Панҷакент то куҷо ҷавобгӯ ба стандарту сифат омода шудани либосҳои тавсиявӣ дар коргоҳҳои дӯзандагии шаҳри Панҷакентро пурсон шудем. чунин посух гуфт. бо мақсади иҷрои протоколи банди 40 маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар 4 корхонаи истеҳсоли либоси мактабӣ корҳои омӯзишӣ ва фармондеҳӣ оиди
ریوی طلبات استانداردهای جمهوری تاجیکستان 1110 و همچنین طلبات رکلام تکنیکی جمهوری تاجیکستان محصولات تعیینات کودکان و نورسان کارهای آموزشی و فرماندهی گذرانده شد. بعد از گذراندن کارهای آموزشی و فرماندهی به شخصهای مسئول عاید طلبات حجت‌های معیاری استانداردهای جمهوری تاجیکستان روز از روز صفت محصولات استحصال کرده یعنی که لباس مکتبی روی به بهبودی برده شده است. در حالی که با آغاز سال خونشی نو چند روز فرصت هست، ساکنان جهت تامینات فرزندان با لباس توصیوی و خریداری آن مشغولند و از جانب مقامات اجرایی و حکومت دولتی شهر پنجکین جهت دسترسی به اشیاء خونش و با نرخ ارزان نمایش فروش لباس مکتبی و دیگر اشیاء خونش را تشکیل نمودند که در آن کارگاه‌های دوزندگی و صاحبکاران لوازمات ضروری به تحصیل را پیشنهاد ساکنان نمودند. سوختن سر لباس یگانه مکتبی از ماه ینور در کارخانه ها سر کرده شده است. حاضر سر لباس یگانه مکتبی در هر دو کارخانه برای خریداری پدر و مادران والدین تیار است. من در کارخانه دوزندگی که من هر دو کارخانه دوزندگی که شعبه معارف شرطنامه بسته است، اما وقت به اویلای کم بیزاوت یتیمان کول نیم یتیمو موافق عریضه آنها رایگان سر لباس داده می شود. تا امروز در شهر پنجکین برای تامین خوانندگان با لباس توصیوی در کارگاه‌های دوزندگی لباس‌های مکتبی در اساس درخواست والدین و شرطنامه با مؤسسه‌های تعلیمی آماده و دسترس گردیده باز هزاران لباس مکتبی آماده گردیده ایستادند و برای دسترسی به ساکنان دهات نقطه‌های فروش در جماعت‌های دهات تشکیل گردیده است که آنها می‌توانند در محل زیست خود دسترس نمایند. در شهر خوجند در سال خونشی گذشته 49 عدد مکتب‌های تحصیلات عمومی فعال بودند. امسال معارف خوجند شهر با 10 کارگاه دوزندگی حدودی شهر برای دوختن لباس یگانه خوانندگان شرطنامه همکاری بسته است. نرخ و صفت آن لباس‌های مکتبی چگونه است؟ ژورنالیستان برنامه در این مورد یک مصاحبه داشتند با مشاور شعبه معارف شهر خوجند مقیم بالتیف. اینک همراه تماشا میکنیم. یکی از مسائل مهمی که برای آماده نمودن مؤسسه و خوانندگان به مؤسسه تعلیمی به سال نو تحصیل این تامین نمودن خوانندگان با لباس‌های مکتبی با شما می‌رود. من از 15 آگوست سال جاری در مرکز شهر یارمارکی همه ساله با فعالیت شروع کرد. از این پیش برای کلاه شدن، برای دسترس شدن برای آموزگاران ما در محل‌ها یعنی انیقترش در خود مؤسسه‌های تعلیمی در روی حولی مؤسسه‌های تعلیمی سلسله یارمارک‌های فروش اشیاء خام و لباس مکتبی تشکیل نمودیم که بیشتر ساکنان محله‌ای که در همون اطراف مکتب زندگی دارند برای فرزندانشان اشیاء خام و خصوصا لباس مکتبی را خریداری نمیدن. اکنون مسئله صفت و با صفت تعیین نمودن لباس مکتبی البته در شرطنامه درج شده است و کارخانه‌ای که سیخ دوزندگی که برای لباس دوختن مسئول می باشد و باید اشیا را بیشتر از اشیای وطنی و با صفتی بلند باید ما پیشنهاد کرده شود. در نزد همه کارگاه‌های دوزندگی که من حالی گفتم 10 عدد مغازه یا نقطه فروشی همین لباس مکتبی عمل میکند و از طرف آموزگاران شخصی مسئول یعنی در آنجا اشتراک دارد و پدر و مادران آماده ایستاده در همون بیوسته سیخ دوزندگی در همون نقطه‌ای که فروش برای ما داشته است دیده ایستاده و خودشان معقول کرده ایستاده آن را خریداری میکنند. کمیته پدر و مادرها بیشتر شرطنامه به امضا رساندند و نمود، رنگ و عموما صفتی همین لباس مکتبی را بیشتر را پدر و مادران مهم میکنند چون آنها خریدار هستند. آنها برای فرزندشان خریداری میکنند و در موافقه با ماموریت مکتب مایم میکنند. بعد آن با کارخانه‌های دوزندگی شرطنامه بسته
خودی پدر و مادران خریداری میکنن، نه مکتب، نه معلمان، نه ماموریت مکتب، بلکه خودی پدر و مادر رفته از سیخ بیوسته خریداری می‌نماید. امسال قریب که در همین مسائل تعلیمی یارمارکه گذرانده شد، حالا هم گذرانده میشود. بعضی مسائل تعلیمی نه یک بار بلکه دو مرتبه گذرانده شدند. غیر از لباس مکتبی ما دعوت نمودیم کارگاهایی که پایافزال میبرند، کارگاهایی که لباسی ترک، خاصتا کارگاهایی که لباسی ورزشی میدوزند، آنها هم دعوت کردیم و با اختیار پدر و مادران واگذار کردیم که پدر و مادران از همون مجموعه لباسایی که پیشنهاد میکنند خریداری نمایند. بیننده های عزیز، شما برنامه اطلاعاتی تحلیلی نبض زندگی را تماشا کرده ایستادید و موضوع صحبت ما امروز در مورد آماده کردن خوانندگان و خریدن لباس های جهاز مکتبی برای آنها بحث و بررسی داریم و کارشناسی نوبتی برنامه را به شما معرفی میکنم. در منبر کارشناسی برنامه امروز ما حضور دارند دیرکتور مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 20 شهر خوجند معلم نعیمه خان حسن و مصابی رو معلم خوش آمدید میگم. همین راستی چند سال آخر ما مشاهده میکنیم که واقعا همین جاری کردن لباس یگانه مکتبی یک نتیجه خوبان بوده ایستاد. برای آنکه وقتی به مکتب می‌دارید همه رو در یک لباس می‌بینید، مثل سال‌های پیشینی که می‌دارید و همه رنگ و برنگ بودن و می‌بینید که مثلا لباس یگانه مکتبی و اندیشه دیگری مثلا به سر میاد که بعد گذشت سال‌ها تجربه جاری کردن لباس یگانه مکتبی نتیجه خوب داد. امروز ها در اساس قراری مشاوره وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان از 3 ایول سال 2007 تحت رقم 14/2 اوید به تصدیق دستورالعمل لباس‌های توصیوی برای محصلین مؤسسات تعلیمی کشور تمام خوانندگان مؤسسات تعلیمی جمهوریمون از آن جمله خوجند شهر نیز خوانندگان خوجند شهر نیز با لباس یگانه توصیوی تامین می‌باشند و در برنمودن لباس یگانه مؤسسوی پیش از همه در ضمیر خوانندگان این خوشبین بودن نسبت خود، مسئولیت شناسی بلند، افتخار از وطن و وطنداری و آزاده بودن و همچنین تفاوت بین طبقه های گوناگون جمعیت را از بین میبرد، زیرا که در از جهت اقتصادی نه همه انامین شهروندان جهت اقتصادی یخیله دارند و وقتی که آنها به مؤسسه‌های تعلیمی با لباس یگانه مؤسسوی حاضر میشوند علاقه تفاوت بین یعنی طبقه‌های گوناگون جمعیت از بین میرود. تشکر. خب معلم، در قسمت بالای برنامه اشاره رفت درباره آن که لباس در مورد دوخت آن، نمای آن تا کدام اندازه با والدان گویم من رهبری مؤسسات تحصیلاتی میانه عمومی مصلحت میکنن اون یا صاحب معلومات مصلحت میکنن اندیشه والدان رو میگیرد، چون معلوم است که اکثر مشکلات نفهمیدن ها در مورد همون گویم صفتی متا میشد. من در آغاز در بالا گفتم زمانی بود که مثلا ما یک لباس دو سه نسل میپوشید و مثلا چندان صفتش کاسته نمیشد. معلوم است که امروز مثلا اگر از همون متوی بسیار با صفت بلند صفت اگر انتخاب کنیم معلوم است که نرخ آن گران میشه. یعنی تا کدام اندازه اندیشه والدان به این نوبت گرفته میشد ضمن انتخاب متو یا طرز دوختی آن. البته در وقت انتخاب نمودن لباس، انتخاب نمودن طرز دوختی آن، متو، نرخنامه‌ای که از طرف کارمندان سخای دوزندگی پیشنهاد کرده می شود، فکری همه‌جانبه والدان دستگیری کرده می شود. در انجام سال تحصیل همه ساله از البته با تشبث ماموریت مؤسسه‌های تعلیمی شهر با اشتراک نمایندگان سخ دوزندگی با رئیس کمیته والدان مؤسسه و در همین یک مؤسسه چند تا صنف نباشد، البته رئیس کمیته پدر مادران صنف و اعضایان اینها یک مجلس عمومی مؤسسوی برگزار می‌گردد. در آنجا نمایندگان انامین سخای دوزندگی محصولات خود را می‌آورند از طرف انامین فعالان یعنی والدان فعال طرز دوختی آن، ارزش آن، متوی آن دیدن کرده می شود و بعداً از طرف رئیس کمیته والدان نمین مؤسسه با شرکت دوزندگی شرطنامه دو طرفه بسته می شود.
تشکر. معلوم است یعنی از روی سخن شما همین گونه فهمیدم که تا فرصتی فرمایش دادن البته یک مرحله رو میگذرد که اندیشه های گویم هم گویم والدان نیز در پای آن گویم کمیسی والدان که مثلا عمل میکند شنیده میشود. شده از حالت هایی که در تجربه کاری شما فرض کردیم معلوم است که کارگاه دوزندگی همیشگی وقتی دوختنی گویم محصولات البته منفعت مالی خودش رو نیز حساب میگیرد. مثلا وقتی که یک لباس میدوزد و دید که مثلا از اون لباس فایده ای نمیبیند او هم نیز مثلا چندان خواهشمند و ذوقمند نمیشد برای استحصال آن. یعنی شده از حالتایی که شما مثلا از کار استحصال کننده قناعتمند نشدید گفتید که نه اینه از دیگر کنید. البته در تجربه کاری من این حادثه یک مرتبه شده است. برخی از والدان 2 سال قبل وقتی که در انجام سال تحصیل نمین البته گفتن جایز است که مؤسسه ما با цех دوزندگی فاروق همکاری می نماید و وقتی که نمین در انجام سال تحصیل 2021-22 بود فکرم با رئیس کمیته والدان تمام خوانندگان صنف ما مجلس عمومی مؤسسوی داشتیم. به صفتی لباس آنها کمتر قناعتمندی ظاهر نکردند و راضی شدند که نرخش یعنی گرانتر باشد هم از متوی نسبتا صفتش بلندتر آماده کنند و امروز ارزش لباس مؤسسوی برای خوانندگان یعنی مؤسسه ما از цех دوزندگی فاروق از 190 تا 220 سومانی رو تشکیل می‌دهد که 2 سال اخیر والدان هم خوانندگان خیلی قناعتمند هستند، یعنی هم به صفتش هم به طرز دوختش تا حتی آنها گفتن که مثل سالهای پیشینه ما از آن برادرش رو خواهرش از آن خواهرش رو باز خواهری خورترش پشت میتواند، یعنی صفتش کاسته نشده ایستاده است. تشکر. در یک گزارش اشاره رفت که مثلا خوب میشد مثلا گاهو معلمان رو نیز از مثلا انمین روند خرید و فروش مثلا همین لباس ها گویم کنار گیریم، چون معلوم است که رسالت آموزگار بسیار بزرگ است و چهره آموزگار همیشه باید گویم انمین روی سرخش چهره گویم تابناکش همیشه تابناک باشد، نباشد که مثلا این معلم با خرید و فروش آن متاع مشغول است و گویم نرخش را گران کرده این اون. به اندیشه شما چگونه باید باشد؟ خب اویدی این سوال من گفتنی هستم که امروز وظیفه ماموریت مؤسسه، وظیفه راهبران صنف، آموزگاران پیش از همه ترغیب و تشویق بردن اویدی تامین نمودن والدان با لباس یگانه مؤسسوی فرزندانشان میباشد و در ماده 9 قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند قید شده است که پدر و مادران باید برای تامین لباس مؤسسوی و خوانندگان وظیفه‌دار هستند و در برنمودن آن را نیز زیر نظارت قطعی گیرند و با همین مقصد بهر زیچ نمودن علاقه والدان با مؤسسه آغاز از ماه ایول سال جاری در همه مؤسسات تعلیمی شهر خوجند از آن جمله در مؤسسه تعلیمی رقم 20 نیز سنه 27 ایول سال روان یارمارک فروش محصولات های یعنی لباس های مؤسسوی برگزار گردید و ما نیز از نمین цех دوزندگی فاروق چی کردیم؟ یعنی پیشنهاد دادیم که محصولات خود را لباس مؤسسوی را از همه خوانندگان 1 تا صنف 11 آورده یعنی کارمندانشان برای والدان پیشنهاد کنند و امروز وظیفه ماموریت و راهبری صنف و آموزگاران تنها ترغیب و تشویق بردن، دیگر همش اگر محصولات یعنی محصولاتی که چی کرده میشه استحصال کرده میشود صفتی خوب داشته باشد البته والدان اون رو چی میکنند قبول میکنند خریداری میکنند. معلم تشکر برای اشتراک در سوال‌های برنامه. بیننده‌های ارجمند در منبر کارشناسی امروزی ما حضور داشتند. نعیم خان حسنان مصابیر و دیرکتور مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 20 شهر خوجند برنامه را ادامه می‌دهیم. لباس یگانه مکتبی، این عبارت خودش از نامش معلوم است که با دیدن این منظره که همه خوانندگان در یک لباس قرار دارند بسیار گویم نظرربا نیز هست. مشکلی در 3 مسئله می باشد. انتخاب متاع، طرز دوخت و نرخ آن می باشد. راه حل آن در نظارت است. مکتب چون فرمایشگر از آن کارگاه های استحصالی دوزندگی که این لباس های خوانندگان را می دوزد باید صفت متاع دوختی آن را نظارت نماید و همزمان طلب کند. آنگاه یگان نافهمی به میان نمی آید و همچنین عائله های سرفرزند نیز از مشکلات گرانی نرخ های لباس های مکتبی شکوه نخواهند کرد. این برنامه اطلاعاتی تحلیلی نبض زندگی بود. خیر، خانه آباد و سربلند باشید.
иқтисодиёти сабз мо дар ин бора чӣ медонем? онҳое ки аз ин технология истифода карданд чӣ манфиат дида истодаанд? дар доираи иқтисодиёти сабз садҳо адад ғояҳои тиҷорати рӯи кор омада ҳазорон нафар одамонро ҷойи кор ва маош хоҳад дод. ин мавзӯи навбатӣ барои барномаи набзи зиндагӣ аст.